بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما همچنان در مورد آداب رفتار با حیوانات صحبت میکنیم که چگونه باید با حیوان رفتار بشیم. از دیگر آداب رفتار با حیوان اینه که هرگز درست نیست که بر حیوان انسان بیسته و حیوان رو منبر خودش قرار بده، چون حیوان خداوند خلقت کرده برای اینکه ما سوار اون بشیم، بار حمل اون بکنیم و بارش بکنیم، و اینه که ما حیوانات رو جزو منبر قرار بدیم ممنوع است و درست نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند ایاکم ان تتخذوا ظهور دوابکم منابر. میگه شما را بر حذر میدارم از اینکه پشت حیواناتتون رو منبر قرار بدید برای خودتون، یعنی یکی بره بالای پشت حیوان بیسته و بخواد سخنرانی بکنه. این ممنوع است و درست نیست. زیرا حالا سبب چیه؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم فإن الله انما سخرها لكم لتبلغكم الى بلد لم تكونوا بالغيه الا بشق الانفس وجعل لكم الارض فعليها فقدوا حاجتكم. میگه زیرا خداوند این حیوانات رو مسخر شما کرده تا اینکه شما را از شهری به شهر دیگری برسونه که نمیتونستید به اون برسید مگر با سختی بسیار، و زمین رو قرار داده که شما حاجت خودتون رو روا بکنید. پس حیوان منبر انسان نیست که منبر قرار بده. حیوان مال اینه که بارش کنی یا سوارش بشی، شما را از جای به جای دیگر منتقل بکنه. پس منبر قرار دادن و اینه که ما منبری قرار بدیم برای سخنرانی و موعظه اینا درست نیست. از دیگر آداب رفتار به حیوانات اینه که الله تشغلنا عن طاعته، اون که این حیوان باعث نشه که ما رو از طاعت الهی مشغول بدارد. زیرا بعضی وقت هست که انسان به خاطر اینکه بعضی از حیوانات داره یا این حیوانات سبب میشه که او رو از طاعت و بندگی خداوند باز بدارد و نمازش رو سر وقت نخونه، طاعت عبادتش انجام نده، و این حرامه و درست نیست این کار. حالا خیلی هستن که بهشون میگن کفترباز. اینها شغلشون چیه؟ نگهداری کبوتر هست. کبوتر رو پرورش میدن یا نگهداری میکنن و به اونها آموزش میدن که چگونه پرواز بکنن و چگونه در هوا معلق بزنن. اینا بهش میگن کفترباز. شاغلشون همینه و 24 ساعت مشغول همین کار هستن. اینها ممکنه این امر و این کارشون باعث میشه که دیگه تمام وقتشون مشغول این حیوانات باشن و این پرندگان باشن و دیگه طاعت و بندگی و عبادت اینا کنار میذاره. این درست نیست، این حرامه. اگر این گونه انسان باشه و تمام وقتش گرفته بشه، حالا فرقی نمیکنه کبوتر باشه، بساب گاو باشه، گوسفند باشه، شتر باشه، هر حیوانی دیگه، اسب باشه، هر چی باشه، وقتی که این نگهداری از اینها باعث بشه که انسان از ذکر خدا، یاد خدا و عبادت خدا غافل بشه، این درست نیست و حرامه. باید ما طوری قرار بدیم این حیوانات نگهداری بکنیم که اونها باعث مشغولیت ما نشن و ما را از طاعت و عبادت خدا باز ندارن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که ارکبوا هذه الدواب سالمة او فدعوها سالمة ولا تتخذوها کراسی. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که سوار این حیوانات بشید به خوبی، یا اینکه به خوبی اونها رو رها کنید، و لا تتخذوها کراسی، و کرسی قرار ندید، یعنی اینا رو منبر خود قرار ندید، اینکه که روی اونها سوار بشید و شما را مشغول بکنند از یاد خدا و طاعت و بندگی خداوند. از دیگر آداب
تعامل با حیوانات اینه که ما درسته گفتیم که نباید حیوان رو مورد اذیت و آزار قرار داد، اما حیواناتی که موذی هستند، اذیت و آزار میرسونند، در اسلام درسته که اونها را به قتل برسانیم. پس حیواناتی که موذی هستند و اذیت و آزار میرسونند، اسلام اجازه داده که این حیوانات را ما بکشیم و نابود کنیم. حالا این حیوانات چند حیوان هستند که اسلام نام برده و پیامبر صلی الله علیه و آله نام برده، میفرمایند که این در به حساب حرم و غیر حرم فرقی نمیکنه، یعنی چه در حرم مکی، چه در حرم مدنی و چه در سایر به حساب اماکن باشه. چنان که ما میدانیم در حرم مکی و حرم مدنی درست نیست که ما چیزی رو به حساب حیوانات رو بکشیم یا چیزی زنده ای رو به حساب حتی درخت که باشه اونا رو بکنیم. ولی اینجا حکم غیر است، اسلام اجازه داده، چون اینها مورد به حساب انسان به انسان اذیت و آزار میرسونند و باعث اذیت و آزار هستند. اسلام اجازه داده که اینها کشته بشند. حالا اینا چیه؟ پیامبر صلی الله علیه و آله در حدیث صحیح میفرمایند خمس یقتلن فی الحل یا فی الحل والحرم. 5 حیوان هستند که در حرم و غیر حرم کشته میشند و اجازه است که اونها را بکشیم. الحیة والغراب الابقع والفأرة والكلب العقور والحدأة. این 5 حیوان. حالا این 5 حیوان که در حرم و غیر حرم جایزه که اینها رو بکشیم چیه؟ الحیه، مار به تمام انواعش، الحیه مار. والغراب الابقع، چون مار گزنده است، از باعث اذیت آزار میشه، انسان رو میگزه و ممکنه باعث از بین رفتن اون انسان بشه. والغراب الابقع، و کلاغی که سیاه و سفیده، یعنی یک کلاغی هستند که سیاه و سفیده، این باز درش حدیث هست که اجازه است که اونو بکشیم. کلاغ سیاه نه یا کلاغ سفید کامل نه، کلاغی که سیاه و سفیده. والفأرة، موش که معروفه همه جا اذیت و آزار میرسونه، انسان رو خانه خراب میکنه. موشی اگر تو خونت بیفته تمام زندگی تو نابود میکنه. پس اجازه است که حالا اگر اجازه نبود که ما موش رو بکشیم، دیگه تمام خونه ها موش میشد دیگه. پس موش چون حیوان مؤذی است و اذیت رسان است، اجازه است که اونو ما بکشیم. والکلب العقور، سگ هار، سگی که هاره، حمله میکنه، انسانو گاز میگیره، این بهش میگه کلب عقور، سگ هار. اجازه است که کشته بشه که ما او رو بکشیم، چون سگ هار خطرناکه. وقتی که انسانی رو به حساب گاز میگیره ممکنه اون انسان دچار مریضی هاری بشه و سبب فوت اون انسان بشه. والحدأ، حدأ یک پرنده است که بالهای سیاهی داره و سینه سفید و چشمان سرخی داره و از حالا مثل از قبیله یا خانواده شاهینینا هست ولی کوچکتره. در فارسی ممکنه بهش بگن زغن. این پرنده خیلی پرنده پلید و خطرناکی است و دزد است و این آتش سوزی که در استرالیا در چند وقت پیش و چند وقت قبل اتفاق افتاد، باعث اون و بانی اون همین پرنده است. این پرنده خیلی خطرناک است و به خاطر اگر جای آتش سوزی باشه آتش رو میگیره، جای دیگری پرتاب میکنه که باعث بشه بتونه اون شکارش رو انجام بده، کاراش رو انجام بده. این حدعه یا همون زغن بهش میگن، پرنده است که گفتیم بال سیاهی داره
و سینه سفید، چشمان سرخی داره و خیلی خطرناک است. اینم اسلام اجازه داده که ما اونو بکشیم. از دیگر آداب رعایت حیوانات و تعامل با حیوانات اینه که در اسلام درسته که مثلا یک حیوان انسان 2 نفر سوارش بشه، بیشتر از 1 نفر، اگر ما بدونیم که واقعا اون حیوان تحمل داره. اگر ما بدونیم که اون حیوان تحمل داره که 2 نفر یا 3 نفر سوارش بشن، اشکالی در اون نیست. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم هنگامی که سوار بر حیوان بود، پشت سرش رو عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما سوار کرد. پس اگر درست نبود هرگز رسول خدا صلی الله علیه و سلم این کارو نمی کرد و عبدالله ابن عباس رو پشت سر خود سوار نمی کرد. پس این دلالت بر اینه که جایزه که انسان بیشتر از 1 نفر بر حیوان سوار بشه، مادامی که ما بدونیم اون حیوان طاقت و تحمل داره و میتونه بیشتر از اون حمل بکنه. از دیگر آداب حیوانات زکات دادن اونهاست و یکی از آدابی که ما باید بدونیم در تعامل با این حیوانات اینه که ما بدونیم که این حیوانات زکات دارند. مثلا گاو، گوسفند، شتر، بز، اینها زکات دارن، ما باید زکاتشون رو بدیم و پرداخت بکنیم. مثلا ما بز داریم، گوسفند داریم، هر انسانی باید بدونه که 40 گوسفند، اگر بیشتر از 40 گوسفند داری باید شما زکات بدید. اگر کمتر از 40 تا هست زکات واجب نمیشه. 40 که رسید 1 گوسفند باید زکات بدی یا 1 بز باید زکات بدی تا برسه به 120. 120 که رسید، 121 که شد میشه 2. همینطور وقتی تعداد بیشتر شد دیگه زکات بهش تعلق میگیره. شتر مثلا 5 تا شتر که رسید 1 گوسفند باید زکاتش پرداخت بکنی. گاو مثلا 30 رأس، شتر 5 نفر وقتی که رسید 5 تا شتر 1 گوسفند میدی. گاو وقتی که به 30 رسید 1 گاو زکات میدی. پس اینها ما باید زکات اونها رو پرداخت بکنیم. این حیوانات وقتی داریم نگهداری اونها میکنیم پس حتما باید زکات اونها رو هم پرداخت بکنیم. و نصیحت آخری من اینه که حالا قبل از اینکه به این نصیحت بپردازم، زکات حیوانات دقت بکنید، باید ما حیوان زنده رو زکات بدیم. یه زمانی رسم بود که حیوانی که زکات میدادن میومدن سر میبریدن و گوشتش توزیع میکردن بین فقرا. این درست نیست و حتما باید زکات حیوان زنده را به فقیر بدیم. به خاطر چی؟ هدف از این که مثلا ما زکات حیوان باید حیوان زنده باشه چیه؟ اینه که مثلا یک فقیر وقتی شما میدید زکات حیوان بهش میدید، یه حیوان زنده بهش میدید، خب این حیوان و در دقت کنید در زکات دادن حیوان حتما باید حیوان ماده زکات بدید، حیوان نر درست نیست. چون هدف چیه؟ توالد هست و زاییدن اون حیوانه. که مثلا ما وقتی که یک حیوان یا 2 حیوان یا 2 بز، 2 گوسفند یا 1 شتر یا 1 گاو به یک فقیر میدیم، این گاو، این گوسفند، این گوساله یا این مثلا یا این شتر زاد و ولد بکنه، زیاد بشه. خب این فقیر وقتی که شما 1 گوسفند یا 1 گاو یا 1 شتر بهش دادید، خب کم کم هی زاد و ولد میکنه، زیاد میشه، کم کم خب مالدار میشه دیگه. 1 سال 2 سال بعد خب این شخص خودش چیه؟ زکات دهنده میشه دیگه، زکات بگیر نیست که مرتب شما بهش زکات بدید. هدف اسلام این از زکات دادن اینه که شخص فقیر از نیاز به بی‌نیازی برسه، مدام در فقر نمونه و مدام فقیر نباشه. آخرش یه روزی میشه که 1 سال 2 سال 3 سال 5 سال این شخص فقیر کم کم دارا میشه. وقتی که شما 2 تا 3 تا 4 تا گوسفند بجدید، خب این
3 تا 4 تا گوسفند ماده در سال ممکنه 1 بار یا 2 بار زاد و ولد بکنه. خب این 4 تا میشه، سال بعد میشه 10 تا، 12 تا یا 20 تا. کم کم چند سال خلاصه به حد نصاب میرسه، کم کم صاحب گله میشه. پس این هدف از زکات هست که ما این گونه باید زکات بدیم، نه اینکه بریم سر حیوان رو ببریم گوشتش توزیع بکنیم چه 1 کیلو 2 کیلو گوشت بهش رسید در عرض 2 روز میخوره تموم شد رفت. نه، اسلام وقتی که کاری رو میکنه و امری رو تشریع میکنه یک حکمتی داره. همینطوری من درآوردی نیست که هر که هر چی دلش بخواد انجام بده. پس اخیراً یا مورد آخر اینه که ما باید سعی کنیم حریص باشیم بر این که به حیوانات رحم کنیم، رحم داشته باشیم. هر چقدر رحم ما بیشتر باشه خداوند بیشتر ما را مورد رحمت و مغفرت خودش قرار میده. سعی کنیم به حیوانات خوبی بکنیم، نسبت به اونها رحیم باشیم، یعنی مروت و مردانگی داشته باشیم. زیرا حیوان هم حس داره، حیوان هم میفهمه. درسته که زبان نداره ولی میفهمد، حتی بعضی وقتا گریه میکنه. شما نگاه بکنید به یک حیوان مثلا الاغی که بدبخت اینقدر صاحبش بارش کرده که اشک از چشماش میاد، این داره گریه میکنه از بدبختیش، از ظلم اون صاحبش داره گریه میکنه که این چه صاحبی که من دارم. فردای قیامت گرفتار میشی. پس کسی که میخواد مورد رحمت خدا واقع بشه و رحمت خدا شامل حال او بشه، پس وظیفه داره که به دور و برش رحم بکنه. فرقی نمیکنه دور و برش چه انسان‌ها باشن چه حیوانات باشن، فرقی نمیکنه، به همه اینها رحم بکنه. زیرا وقتی انسان رحم بکنه بهش رحم میشه و مورد رحمت و مغفرت الهی واقع میشه. انشاءالله که همه ما مورد رحمت الهی واقع بشیم و مورد مرحمت الهی و رحمت الهی شامل همه حال ما مسلمانان بشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.